گزارش پزشکی قانونی ایران از افزایش آمار کودک‌آزاری و مرگ و میر ناشی از خودکشی و مصرف الکل تقلبی. عباس مسجدی آرانی رئیس سازمان پزشکی قانونی ایران با تاکید بر رشد آمار مربوط به مرگ و میر ناشی از مصرف الکل تقلبی، تصادفات و خودکشی از افزایش 12.5% کودک‌آزاری در این کشور خبر داد. روز شنبه 31 خرداد ماه در یک نشست خبری با اعلام اینکه تعداد پرونده‌های کودک‌آزاری در ایران در سال گذشته به 2488 پرونده افزایش یافته، شایع‌ترین نوع کودک‌آزاری را غفلت دانست. مسجدی آرانی گفت آزار ناشی از وضعیت خود کودک، بیش‌فعالی، مشکلات اقتصادی و عدم دسترسی به بهداشت و آموزش از دیگر عوامل کودک‌آزاری در ایران است. این آمار در حالی است که به تازگی اخبار خشونت علیه کودکان و قتل آن به دست بچگان نزدیک در ایران واکنش‌های گسترده‌ای داشته است. رئیس پزشکی قانونی همچنین با اعلام 85420 مورد همسرآزاری در سال گذشته گفت داد زدن، فحش دادن، انداختن بار زندگی روی دوش همسر، حصار کشیدن دور همسر، تحقیر، بداخلاقی و انعطاف ناپذیری از جمله مصادیق همسرآزاری است. پیشتر خبرهایی درباره افزایش خشونت‌های خانگی علیه زنان و دختران در ایران در ماه‌های اخیر و همزمان با شیوع کرونا منتشر شده بود. الکاظمی نخست وزیر جدید عراق به زودی به آمریکا و عربستان می‌رود. در بغداد اعلام شد نخست وزیر جدید عراق مصطفی الکاظمی حدود 2 هفته دیگر به ایالات متحده و پس از آن به عربستان سفر می‌کند. این خبر پس از آن منتشر می شود که الکاظمی به فرمانده جدید سپاه قدس اسماعیل قاآنی دستور داده بود که از این به پس هرگاه بخواهد به عراق برود باید از سفارت آن کشور ویزا بگیرد. دستور داده بود که از این به پس هرگاه بخواهد به عراق برود باید از سفارت آن کشور ویزا بگیرد. در گذشته قاسم سلیمانی آزادانه به آن کشور رفت آمد می‌کرد. ایالات متحده در اندیشه کاهش شمار سربازان خود در همه کشورها خارج از آمریکا از جمله عراق و آلمان و افغانستان می باشد و ممکن است الکاظمی از این تصمیم به نگرانی دچار شده باشد. رئیس سازمان قضایی نیروهای مسلح: پرونده قائم مقام قالیباف در دوره شهرداری بسیار پیچیده است. شکرالله بهرامی رئیس سازمان قضایی نیروهای مسلح گفت عیسی شریفی قائم مقام محمد باقر قالیباف شهردار اسبق تهران در بازداشت است و پرونده او بسیار مهم و پیچیده است. بهرامی افزود این پرونده به لحاظ بررسی دقیق پرونده‌های اقتصادی ملزم به انجام کار کارشناسی است. عیسی شریفی قائم مقام قالیباف در دوره شهرداریش سال 96 بازداشت شد. اتهامات او مالی عنوان شده، اما سازمان قضایی نیروی مسلح تیر ماه سال گذشته اعلام کرد اتهام او جاسوسی است. رئیس سازمان قضایی نیروهای مسلح همچنین اعلام کرد 3 نفر در ارتباط با شلیک موشک سپاه پاسداران به هواپیمای اوکراینی در بازداشت هستند. بهرامی گفت 6 نفر در این پرونده بازداشت شدند که 3 نفر از آنها با وثیقه آزاد شدند. او توصیه‌ای درباره هویت و سمت این افراد نداده است. محمود صادقی نماینده پیشین تهران در مجلس پیش از این اعلام کرده بود وزیر دفاع تخطی اپراتور از ضوابط مربوط به اقدام در وضعیت محدود را علت شلیک به هواپیمای مسافربری اوکراین اعلام کرده است. با این حال جواد سلیمانی همسر الناز نبیی یکی از مسافران پرواز 752 در واکنش به این سخنان نوشته بود که چگونه ممکن است سهوا خطا کند. افزایش نرخ ارز و سکه: رئیس بانک مرکزی ایران نرخ ارز را قابل کنترل خواند. با ادامه نرخ رشد دلار در بازار ایران، قیمت سکه بهار آزادی هم در معاملات امروز شنبه 31 خرداد ماه افزایش یافت و هر سکه بهار آزادی طرح جدید بعد از ظهر امروز به حدود 8 میلیون تومان رسید. خبرگزاری دولتی ایرنا با تایید نرخ 8 میلیون تومانی سکه از افزایش 210,000 تومانی آن در معاملات امروز خبر داد. نرخ سکه در بازار ایران ارتباط مستقیمی با نوسانات دلار دارد. به گفته رئیس اتحادیه طلا و جواهر، روزهای اخیر شاهد موج جدیدی از افزایش تقاضا در بازار سکه و طلا بوده است. در بازار آزاد ارز تهران هم روند رو به رشد قیمت‌ها ادامه یافته و در بازار آزاد به بالای 19,000 تومان رسیده که رکورد جدیدی را طی 20 ماه اخیر ثبت کرده است.
این نرخ بالاترین قیمت ثبت شده دلار از مهر ماه 1397 تا کنون بوده است. قطعنامه اخیر شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بر روند تشدید افزایش قیمت ارز در بازار تاثیرگذار بوده. شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی دیروز با صدور قطعنامه‌ای از ایران خواسته زمینه دسترسی بازرسان آژانس به 2 سایت هسته‌ای را فراهم کند. 25 عضو این نهاد وابسته به سازمان ملل این قطعنامه را تایید کردند. قیمت دلار در بازار آزاد در اوایل فروردین ماه امسال بیش از 16,000 تومان بود و ظرف 3 ماه گذشته بیش از 3,000 تومان گرانتر شده است. فقط طی 10 روز اخیر دلار 1000 تومان افزایش یافته است. تحولات بازار آزاد در حالی است که همزمان نرخ ارز در سامانه نرخ ارز سنا وابسته به بانک مرکزی که قیمت معاملات ارز را توسط بانک‌ها و صرافی‌های مجاز در ایران اعلام می‌کند، نرخ فروش دلار را تا ظهر امروز به وقت محلی تهران 18600 تومان اعلام کرد که بیش از 200 تومان نسبت به آخرین روز کاری جمعه 29 خرداد افزایش داشته است. همزمان عبدالناصر همتی رئیس بانک مرکزی ایران در یادداشتی در اینستاگرام افزایش اخیر نرخ ارز واکنش نشان داده و نرخ ارز را قابل کنترل خوانده است. او نوشته تجربه 2 سال اخیر به ویژه تا مهر 98 نشان داده است نرخ ارز قابل کنترل است. آقای همتی همچنین نوشت ارزش ذاتی نرخ ارز با در نظر گرفتن متغیرهای اقتصادی، سیاسی و روانی در مقایسه با نرخ‌هایی که امروز در بازار خرید و فروش می‌شود حتماً پایین‌تر است. نمی‌توان محدودیت‌های ایجاد شده برای کشور را در نظر نگرفت. در اواخر اسفند ماه و از ابتدای سال 99 شیوع کرونا باعث توقف صادرات و همچنین بسته شدن مرزها شد. تعطیلی بسیاری از صرافی‌ها و مراکز جابجایی ارز کاهش منابع ارزی در ایران را در پی داشته است. نهاد رئیس جمهوری ساخت خانه 4000 متری برای روحانی را تکذیب کرد. نهاد ریاست جمهوری گزارش‌ها درباره ساخت یک خانه 4000 متری برای حسن روحانی در جماران و تخلف در ساخت‌وساز این ملک را تکذیب کرد. به گفته این نهاد کاربری این ملک اداری است و انتشار خبر ساخت منزل مسکونی برای رئیس جمهور در عین کذب بودن یک شیطنت آشکار است. یک روز پیش از صدور این اطلاعیه محمد جواد شناس عضو شورای شهر تهران خبر ساخت 4000 متر بنا از سوی حسن روحانی بدون اخذ جواز از شهرداری و در زمین دارای کاربری باغ در جماران را تایید کرده بود. با این حال نهاد ریاست جمهوری اعلام کرد موضوع تخلف در ساخت‌وساز این ملک نیز کاملا فاقد حقیقت است. آسوشیتد پرس یک کشتی دیگر ایرانی در راه ونزوئلاست. خبرگزاری آسوشیتد پرس به نقل از یکی از کارشناسان اعلام کرد یک کشتی باری ایرانی به زودی به سواحل ونزوئلا خواهد رسید. این خبرگزاری روز جمعه در این زمینه نوشت ارسال کشتی گلسان از ایران به ونزوئلا پس از اعزام 5 نفتکش حامل سوخت ایران به این کشور صورت می‌گیرد. محموله این کشتی هنوز مشخص نیست، اما روساندالن رئیس شرکت کاراکاس کاپیتان مارکت که در میامی واقع است به آسوشیتد پرس گفت بقیده او این کشتی قطعاتی برای تعمیر پالایشگاه‌های از هم فروپاشیده ونزوئلا حمل می‌کند. پیش بینی می‌شود این کشتی در روز یکشنبه یا دوشنبه به سواحل ونزوئلا برسد. ونزوئلا با بحران کمبود سوخت روبروست و پالایشگاه‌های این کشور فرسوده شدند. نیکولاس مادورو رئیس جمهور ونزوئلا هم از قصد خود برای سفر به ایران و گفتگو درباره توسعه روابط اقتصادی با این کشور خبر داده است. با این حال او تاریخی برای این سفر اعلام نکرده است. خانه موزه مهدی اخوان ثالث گشایش می‌یابد. علیرضا آقایی مدیرعامل شرکت توسعه فضاهای فرهنگی شهرداری تهران از گشایش آزمایشی خانه موزه مهدی اخوان ثالث شاعر معاصر ایرانی در اوایل تیر ماه خبر داد. آقایی روز شنبه 31 خرداد به خبرگزاری کتاب ایران گفت با توجه به متراژ کم خانه اخوان یکی از برنامه‌های شهرداری منطقه 6 توسعه این خانه موزه است. بنابراین پیگیر تملک خانه مجاور این منزل هستیم تا آمفی‌تئاتر و محل برگزاری نشست‌های ادبی را فراهم کنیم. خانه اخوان ثالث که در خیابان زرتشت تهران واقع است به ثبت ملی رسیده است. این خانه در سال 1190 با هدف تبدیل به خانه موزه از سوی خانواده این شاعر فقید به شهرداری تهران فروخته شد. در این واگذاری وسایل زندگی اخوان ثالث نیز برای احداث خانه موزه در خانه باقی مانده
و قرار است چیدمان لوازم اصلی حفظ شود. مهدی اخوان ثالث متخلص به امید 4 شهریور 1369 در تهران درگذشت. محکوم شدن نجفی به 4 ماه زندان با شکایت پسر قالیباف. وکیل مدافع محمدعلی نجفی خبر داد که موکلش در پرونده شکایت الیاس قالیباف فرزند محمد باقر قالیباف به 4 ماه زندان محکوم شده است. حمیدرضا گودرزی گفت این حکم در دادگاه بدوی صادر شده و قابل اعتراض است. بر اساس این گزارش شعبه 1059 دادگاه کارکنان دولت محمدعلی نجفی را به اتهام افترا به 4 ماه زندان محکوم کرد و درباره اتهامات نشر اکاذیب و گزارش خلاف وقایع حکم تبرئه صادر کرده است. او گفت مطالب مطرح شده از سوی نجفی گزارش شهرداری‌های منطقه 2 خطاب به نجفی به عنوان شهردار تهران بوده و او نیز طبق قانون این گزارش را به دادستان تهران ارسال کرده است. گودرزی خبر داد در این پرونده برای شهرداری منطقه 2 حکم تبرئه صادر شده است. او اضافه کرد